دختر چلگیز بهار، سرخی خوش رنگ انار، دردونه ماه و نسیم، عطر همیشه موندگار، پیرهن آسمون به تن، فرشته زیبای من، غروب خستمو ببر، تو شب مهتابی شدن. اون که شدی نیلوفره، باغ ترانه هاش منی که سرسپرده اون دوتا چشم روشنم. تو چشمای تو از کسی ماهو به رونه میزنه، نیلوفر ترانه ها خدای دنیای منه. تو دنیاست، تو بمون، من هیچ کس و غیر تو دوست. تو دنیاست دل من، اون دلی که